یکی میگه. از کنم با این شوری که این دوستان رو پاک کردن ما یه مقدار مشکل خواهیم داشت که سالون رو بتونیم نگه داریم، ولی باری به هر چقدر در لابلای این شعرهایی که خونده خواهد شد به طور گذرا اشاره هایی خواهد شد به سهراب سپهری، زنده یاد سهراب سپهری، اوکتاویو پاز، نیچ و فروغ فرخزاد که من دیگه در جای خودش اشاره نخواهم. راه رسیدن عشق از دریا می گذرد، ره گذر نگاه به سپیدار بلند در سکوت از نور به تاریکی رفت، صدا با سکوت آشتی نمی کند، دیوار بلندی به رنگ بنفش تردید من را از من جدا کرده است، همه فضا در ذهن آبی من از صدا خالی است، کسی که به دنبال یقین میگشت در پای بید مجنون خود را به دار آویخت، پرنده های خونین بار از میان شاخه های بید مجنون به پرواز در آمدند، رهگذری در میانه سایه و آفتاب تردید را تجربه می کند، از دوردست صدای عشق می آید، دریا با خشکی آشتی نمی کند، صف بی پایان مسافران کور به انتظار ظهور خورشید در سرزمین نور، کسی با عصای بلند دستور در ماه دیده شد، مرگ اندیشه و اندیشیدن، کودکان قرن ندانستن در گهواره های مدرن سکوت، تابش نوری نابهنگام از دریچه انگار، انفجار صدا در بطن سکوت، تنهایی تنهایی تنهایی، انسان در برابر یک پرسش. چه کسی به راز گل سرخ می اندیشد؟ در میان این جمع مردگان تنها باد است که زنده است، پس می وزد و این چنین زوزه در زوزه در افکند خاک و خاشاک مردگی بر جهان می پراکند، می مانم از راه به بیراهه می زنم، به روزگاران دیگر این چنین نبوده گویا، زندگانی بودن زیبا سرفراز، نی گفتار نی پندار نی گفت کردار، امروز روز اما دیگر روزگارانیست، در میان این جمع مردگان تنها باد است که زنده است، پس می بزن. نه باز میمانم، از بیراهه به راه میزنم، گذشته را ستودن بایسته نیست و به روزگارانی اندیشیدن که جهان چنان تازه بود که بسیار چیزها هنوز اسمی نداشتن، مگر ابر باد و مه و خورشید و فلک باری هم بدان رو که کمر به خدمت خوبان و سرفرازان بربندند، ما را چه میشود؟ عاشقان بودیم، حالیا غافلان، جهان را چنان کوچک چنان حقیر می دانیم که اون را و هرچه در آن هست از آن خود می خواهیم، گیرم اینجا و اونجا کسانی نشندان بسیار هنوز به راز گل سرخ می اندیشند،
هم پیش از اون که خود در این راز شناور شد. نه سایه نه سایبان، بیابان است و ما بیابانیم. در چکمنداز خشک کبیری به وسعت هیچ می رویم و خاک و خاشاک راه بر جای پایمان تنها نشان عبور ماست که بر پشت پای خسته بر جای می نهیم. دوران خون و کشتار اندیشه است، پشت از پشت می هراسد، چشم از چشم، و بدین سان است که نسلی به خاک سپرده می شود تا نسلی به خاک سپردن بیاموزد. و ما که چون زمان خسته و ناتوان پیر می شویم. سلام که گفتی کسی گویا از در در آمد که خاک و خاشاک عشق برخورداش پاشیده، پس ناگهان به حیبت فرزانگان زمان ایستاده بر گذرگاه بیم و امید نگاه کردم، همچون دو چشمه جوشان آتش در درگاه در ایستاده بودی خاموش و از پرسش پر. این آتش فشان خاموش، این از راه رسیده به ناگهان کیست؟ به جستجوی کدام راز با کدام نیاز به سرایی در آمدی که عشق چون گرد و غبار سالیان رفته بر همه چیز پاشیده است. اینجا همه چیز چون من آشفته و شیدایی است و به گلها نشنیدم سلام کرده باشی. سلام کن و بنشین، اینجا سرپناه یک شاعر تبعیدی است. صدای تو شیرین ترین ترانه عشق است، لبهایت به بوسگاهی میماند منتظر، اصلدان خانگی است دهانت، سینه هایت دو چشمه شیر منیر، تنت دعوتی است به جاودان راز هستی عشق ورزیدن، گیسوانت ابریشم سیاه یا میخته بر عطر نارنج و ترنج، در نگاهت دریایی است و دعوتی است جادویی به مهمانی شعر و شراب و عریانی. تو حضور خواستن عشقی و من هر شب در آرامش پستانهایت به شیدایی برهنه به خواب می روم، به آرامش، به رهایی، به بودن. ناز بانوی نازنین قلب من، نامت ستاره ایست که شعر مراش عشق باران می کند. نامت را به من بگو، می خواهم با آهنگ نامت ترانکی بنویسم که عشق در هر واژه‌اش پرپر زند و عاشقان شبگرد هر شب در آستانه روز بخوانندش. تا آن ترانه را به نام تو بنویسند
نور خانه را به تاریکی سپرده است و آواز آن پرنده عاشق شاخه های بید مجنون را ترک کرده است. کسی که صبر را نمی شناسد به پیشواز مرگ می رود، هم پیش از آن که زمان خاطره های مرا به خاک بسپارد، من خود از خاطره خاک رفتم. شب هنگام بود، صدای تو بود پیچیده در نفس نفسهای تنهایی. نه آسوده بودی نه هوشیار، بیدار بودی یا بیدار بیقراری بودی انگار. شب هنگام بود، گفتگو بود یا راز و نیاز نمیدانم. سفر کردیم در خیالهای من با هم. گفتم بیا اگر دوست میداری، گفتی حالا نه سرد است. گفتم گرمت میکنم نازنین، خندیدی. شب هنگام بود، شعر خواستی خواندم، باز گفتی بخوان خواندم. سحر شد، گفتم اگر بودی بیشتر میخوندم نازنین، گفتی انگار کن که هستم چشم در چشم تو انگار. نازنین حالا سال هاست که انگار میکنم، کی تمام میشود این انگار؟ ترکم کردی؟ نه، صدایت ترکم کرد. خواب مرا صدا میزد، چشم هایم را که بستم در آغوشم بودی. سوختم نازنین، چه آتشی در این پستانهای توست؟ زیر لب زمزمه کردی خانمان سوز. بوسیدمت، بوییدمت. صدای دریا بود یا صدای تن تو نمیدانم. صبح بیدار که شدم، نه خودت بودی نه صدایت. شعری کنار تختم بود، بالای آن نوشتم آرزوی شبانه. درا چون سر سبز سبز در سبز شور جوی، درا چنین قریب من ما. درا نازنین، پناه در پناه مجود. درا عزیز روش شب، بانوی باغ و دشت و کوه و چمن، بادبان قایق عشق بر فراز، بر موجهای یاد و خاطره بران و از عشق بگو. کار جنون من به تماشا کشیده است. به سوی تو آمدن آسان نبود، چنان که گمان و زمان داشتم در اختیار. روشن نبود راه و نبی راهه، بر سامان بی سر سامان اندیشه نیست دیرگاهیست، التفاتی نیست. به آغوش پر نیش نوش تو آسان چنان نبود در افتادن، که به آغوش عقل آرایشی میخواست در برون و پیرایشی از درون. تا جام مقدس داری هم از آن من باشد، حالی جنون سرسپرده ای حالت قریب من،
با من اگر بمانی، با من اگر بمانی، از دریچه انگار حالت یقین را به تو نشان خواهم داد. این این تریلوژی پوچگرایی است. آواز اینا به هنگام در هم ریختگی زه، رقص جغدی به رنگ خاطره، سودای مرگی در پاییز، سپردن پیغامی به باد، آواز ناشنایی در خواب پنجره، انجماد رسم رشد در فضا، عبور نور از دریچه انگار، زیستن در سکوت، زایش دوباره زمان، برهنگی، سیاهی، سکوت، سفر به سرزمین سیاهی، ریزش سنگ برگ در پاییز، سقوط پرندهی خونی بار در قفس، اندیشیدن به هیچ، عشق ورزیدن در گور، رقص قریب مرگ در گورستان، سفر به سرزمین شک، زیستن در سکوت، زایش دوباره زمان، برهنگی، سیاهی، سکوت. آغاز رشد تردید، شهر بی شهروند، شهروندان بی شهر، شکست نور در سیاهی، مرگ واژه در خیال، گریستن بر بام فقر، انتظار مرگ در پاییز، یادآوری خاطرات مرده، زیستن در سکوت، زایش دوباره زمان، بری میگی سیاهی سکوت. این شعرخوانی کوتاه رو با یک غزل باره تمام میکنم و سپاسگزارم از این دعوتی که دوستان انجمن سینما و سخن کردن به امید دیدار دیگر در دیار دیگر. برای خاطر تو برای خاطر تو دستانم را با درختان گره خواهم زد و در انتهای سبز روش با نور در افق پیامی خواهم نوشت. میدانم در یاد خواهی خواند. برای خاطر تو در چشمانم هزار ستاره میکارم. میدانم سبز خواهم شد. برای خاطر تو در ستیق کوهای مرده در حرم آتش عشق معبدی می سازم و ماه را به نگهبانی اون خواهم گماشت. برای خاطر تو در آتشدان صبح آتشی از ایثار برمی افروزم. می دانم پایدار خواهد ماند. برای خاطر تو از شکسته های دل گلدانی از زمان می سازم و خود را به تمامی دران می کارم. می دانم خون خواهم خورد، رشد خواهم کرد، سبز خواهم شد.
برای خاطر تو از صمد خواهم خواست همه ماهیان قرمز را به طغیان در برابر تکرار فرا بخواند. میدانم فرا خواهد خواند. برای خاطر تو ذره ذره خورشید را در شب افشان خواهم کرد. میدانم دوست خواهی داشت. برای خاطر تو فضا را از صدا پر خواهم کرد. میدانم منفجر خواهد شد. برای خاطر تو پرندگان جهان را به میهمانی پرواز در آسمان آبی اندیشه هایم فرا میخوانم. برای خاطر تو آب دریا را به خواب گه موچگان خواهم بست و خواب از دیدگان خفته این خفتگان قرن مبتلا خواهم تکاند. میدانند موج برخواهد خواست و بیدار خواهم شد. برای خاطر تو یأس را در میهمانی امید بدار خواهم زد. غم را در سالگرد تولدی دیگر برای سرور وداع خواهم گفت. برای خاطر تو امید خواهم داشت، سرود خواهم خواند، شعر خواهم گفت. برای خاطر تو خود را به دار عشق می‌آویزم و حرف آخرم این است: دوستت دارم برای همیشه. آزادی.